سلام بچه ها، چطورین؟ خوش اومدین به اولین ویدیوی یوتیوب من که قرار مود اکشن اند استاف، حالا هرچی که شما میگین رو براتون بررسیش کنم و بازی کنم. خیلی از لایک و ساب فراموش نشه و چنلم هم دیگه خودتون میدونید. حالا چیزی نمیگم، بریم شروع کنیم. ببینید دقیقا الان هیچ واکنشی ندارم به این مرغ، مثلا حرکتاش واقعی مثلا شده. مثلا نمیدونم چیزی بگم، مثلا بیشتر صرفا تغییرات گرافیکی و فیزیکی و حرکتی کرده فعلا که من دارم میبینم. حالا این چیزا رو نمیگم، بریم چوب بکنیم. بعد حرکت دستا هم خیلی واقعی شده. اگه نگاه کنین میبینیم مثلا بوم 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 مثل دنیای واقعی داره چیز میکنه. و خب حالا یه کمی از چوبا رو میکنیم، حالا که بریم کرفتش کنیم. حالا تبدیل به چوب میکنیم، بعد یه کرفتینگ تیبل هم درست میکنیم. بعد چوب چرا اینجوری تا خیلی واقعی شده مثلا. بعد حالا یه پیککس رو کنیم، حتی مثلا اون ظاهر پیکسلی هاشون هم عوض شده مثلا. بعد الان من کرافتینگ تیبل رو میکنم. خب کوچولو مامانت کجاست؟ مامانش اینجاست. ای مرغ چرا مرغ اینجوریه؟ انگار فقط رون مرغه، چی جای دیگه این مرغ نیستش. گوسفند مامانی دارم میکنم. حالا دارم میرم. خب چرا از این بایوم نمیتونم برم؟ اینجوری شدم. قورباغه هم عوض شدن. حالا من برم زمین رو بکنم و کمی سنگ پیدا کنم. نگاه کن مثلا وقتی بمونین سنگا که تغییری نکرده، نسبتاً همونه تقریبا. حالا من اینجا زیاد باید سنگ بکنم. بچه هم الان نبینید که من کمی دارم بد بازی میکنم. من اصلا بازی دارم نمیکنم، من همینجوری دارم بر شما تستش میکنم ببینین دیگه خودتون دیگه وقتی بازی کردین بفهمین دیگه، بفهمین دیگه. بعدش ایری اسیسم. حالا اینا رو من کرفت نمی کنم، میرم بالا. بچه حالا ببینید من آپدیت جدید کردم و این مود نسخه قدیمی میشه، اما من نسخه جدیدش رو توی چنل تلگرامم که توی دیسکریپشن هستش گذاشتم. و آره دیگه گفتم بعضی چیز جدید مثلا مثل اون چیز نشده. من مشکل دارم. ها بچه دیگه دارم میکنی؟ گوهم شد دیگه، گاو خره الاغ بی ناموس بی فانوسه. حالا چیزی نمیگم، حالا دیگه بیادابی باسه. بیا بریم کمی چوب جام کنیم. خب البته چوب بالاخره تونستم از این باید برم. خب ببینید گلا هم یک کمی تغییر کرده. مثلا لاله که نه اسم این لاله نیست، ولی خب بعد حرکت دستا هم فکر کنم تغییر کرده. بعضی حیوانات تغییری نسبتا نکردن که مندم برم. حالا زغالم میکنم، زغالم تقریبا هیچی نشده، یه کمی چیز شده، چی میگن، یه کمی مثلا چجوری بگم فانتزی تر شده، چی بگم آخه. بعد مثلا نگاه کن این برگا هم الان اینجوری شدن برا من، دیدین؟ آره اینجوری شده. بعد خیلی دیگه رنگی شده اینجا. این چیز اینشو خیلی خوشم نیومد. و شوگر کین هم یکم واقعی شده.
توی که اینم واقعی شده. بعد دیگه چیز بگم آخه اصلا کمی هم از اینا بکنم، از این کرم شب تابا. از اونجایی که گفتم این مود جدیدش نیست قدیمیشه، اما من گفتم آره دیگه گفتم. بعد نگاه کنید چشم شرف کنم. نگاه پس الان مثل شنو کنم. دیگه نمیدونم چی بگم. خلاص خیلی کیوت شده. حالا نگاه کنید دستامو از هر دوتاشون میتونم استفاده ببرم دیگه. چی بگم؟ از کی تا ماینکرافت بدراک اینقدر پیشرفت کرده آخه؟ دیگه پیشرفتش خیلی چشمگیر بود نسبت به ماینکرافت جاوا. آره. و حالا واسه یه بار کریتیو کنم و ببینم مردنش چجوریه. خب بستا برم بالا. یک دو سه یا علی مدد. وای چه خوبه. وای خدا دیگه بسته. برام دیگه توضیحاتو بدم و دیگه حالا دیگه بسته. آره دیگه بسته. خب گفتن دیگه بچه ها، به نظر من که این مود خوب بود. حتما هم یه بار بازیش کنیم و ارزش امتحان کردن رو داره و حداقل یه بار که شدم بازیش کنیم چون دیگه خیلی خوبه. و چنلم هم ساب کنین و زنگوله کنارش هم بزنین. خداحافظ.